خواب دیدن ما آدما یکی از چیزایی که علم هنوز توش مونده. همین الان هم ما در مورد ستاره ها و سیاره‌هایی که میلیون ها سال نوری با همون فاصله دارن خیلی چیزا رو میدونیم، ولی درباره خواب دیدن هیچی، عملاً هیچی در مورد خواب دیدن نمیدونیم. تنها چیزی که فعلا مشخص شده اینه که خواب دیدن بیشتر زمان خواب رم ما اتفاق میفته. REM یعنی Rapid Eye Movement یا خواب با حرکت سریع چشم که توی فارسی خیلی چیز جالبی نمیشه. اینو هم میدونیم که خواب رم با حافظه ما یه ارتباطایی داره، ولی در مورد این که اصلا چه نیازیه ما آدما از حافظمون استفاده کنیم تا ساعت 4 صبح مثلا نمیدونم خواب احمدی نژاد رو ببینیم، نه علم میتونه اینو توضیح بده، نه خودمون احتمالاً هیچ ایده‌ای در موردش داریم. برای این سوال جواب واقعا شفافی وجود نداره. با این وجود یه سری تئوریستی هم وجود دارن که علت خواب دیدن رو تو 2 چیز میدونن، 2 چیز کاملا متفاوت. اولین دسته میگن خواب دیدن پدیده‌ایه که غریزیه و توی همه ما وجود داره و علت مخفی و خیلی خفن خاصی پشتش وجود نداره. ولی دسته دوم میگن که خواب دیدن مثل عوارض خوردن هر چیز عارضه‌داریه. میخواد قرص باشه، الکل باشه، مواد باشه. مغز ما همونجوری که نسبت به این مواد شیمیایی سریع واکنش نشون میده، خواب دیدن هم در اصل یه نوع واکنشیه که مغز داره در برابر یک چیزی به ما نشون میده. چیزی که دانشمندا در مورد مغز ما تا الان فهمیدن اینه که موقع خواب رم احساسی که اغلبمون داریم احساسات منفیه، نه احساسات مثبت. اکثر ما موقع خواب رم توی سطح و لولی از اضطراب و پریشونی قرار داریم که ممکنه توی طول روز اونقدر آدم پریشون و مضطربی نباشیم و خیلی کول باشیم. حالا چرا اینو گفتم؟ این دسته اول معتقدن که ما توی خواب برای تهدیدهای زندگی واقعیمون داریم آماده میشیم. مثلا فرض کنید که من یک انسان اولیه هستم، میخوابم، خواب یه ببر رو میبینم که بهم حمله میکنه، یه جای نامناسبیم رو گاز میگیره و صبح که بیدار میشم چک میکنم ببینم اون جای نامناسبم سر جاش هست یا نه. اگه همه چیز خوب پیش بره و اون جای نامناسبم سر جاش باشه، اگه یه ببری تو دنیای واقعی بهم حمله بکنه، من قبلترش یه تمرینی داشتم که بتونم اون آمادگی رو نشون بدم نسبت به ببره. دسته دوم چطوری فکر میکنن؟ از اونجایی که موقع خواب رفتن یه سری سیم وصل کردن به مغز ملت و فهمیدن که بخش کورتکس مغز در زمان خواب سنگین فعاله، حدسی که زدن این بوده که ناخودآگاه آدم موقع خواب خاطره ها رو داره مرتب میکنه. اونایی که به درد میخوره رو آرشیو میکنه و به درد نخوره آشغالا رو دور میریزه. در همین حین که ناخودآگاه ما داره چیزای دور ریختنی رو دور میریزه و چیزایی که به درد میخوره رو نگه میداره، یه سری سیگنال به طرف کورتکس مغز فرستاده میشه. از اونجایی که این سیگنالایی که به طرف کورتکس مغز فرستاده میشه سیگنالای دریوری هستش و در واقع هیچ اطلاعات مفیدی توش پیدا نمیشه، کورتکس سعی میکنه این دیتاهای به درد نخور رو تبدیل به داستانهای معناداری که ما بهش میگیم خواب بکنه. از اونجایی که کار اصلی کورتکس بیشتر سر و کله زدن با چیزایی که ما بیشتر توی طول روز بهشون فکر میکنیم و روزمره ما رو به خودشون اختصاص میدن، ممکنه مثلا اگه شما آدمی باشید که دغدغه اصلی زندگیتون محمود احمدی نژاد باشه، توی تک تک خواباتون ببینیدش. دسته دوم همچنین میگن که خواب دیدن برای هیچ هدفی به وجود نیومده و اگه مثلا احمدی نژاد توی تک تک خواباتون میبینید، باید بهتون بگم تهدیدی براتون در کار نیستش و احتمالاً بتونید بدون دیدن محمود احمدی نژاد توی زندگی ادامه زندگیتون رو داشته باشین. البته این فرضیه دومی که بهش معتقدن ممکنه خیلی باحال به نظر برسه و اینجوری باشه که ای چه مطالب علمی خوبی رو داری با ما به اشتراک میذاری، اما یه باگایی هم ممکنه اون وسط داشته باشه. چرا؟ چون مغز ما عملاً به سیستم عصبی ما دستور میده که فعالیت بسه. موقع خواب رم هیچ چراغی نباید روشن باشه، خاموشی مطلق رو برقرار میکنه و بنابراین ما عملاً موقع خواب دور از جونتون تبدیل به جنازه میشیم تا این وقت به خودمون آسیب نزنیم. البته ممکن خودمون موقع خوابیدن به خودمون که نه، به یه سریایی که اطرافمون هستن آسیب بزنیم، ولی خب این رفتارها حداقلیه. موقع خواب رم عملاً بر اساس فرضیه دوم مغز ما برای خودش به گردش میره. حالا باگ قضیه کجاست؟ باگ قضیه اونجاست که خیلی‌ها میگن خواب دیدن چیز مفیدی میتونه برای آدم باشه. مثلا توی سال 1845 یه مخترع به اسم الیاس هویی ویار کرده بودش یه دستگاهی درست بکنه که به جای نخ و سوزنی که همه به صورت سنتی باش خیاطی میکردن، به صورت اتوماتیک توی پارچه فرو بره و اونقدر نیاز نباشه برای دوختن یک لباس انقدر به خودش فشار بیاره. با این حال الیاس هیچ ایده نداشتش که چجوری باید این کارو بکنه. متاسفانه احمدی نژاد اون موقع هنوز به دنیا نیومده بوده که الیاس بتونه خوابشو ببینه. پس به جاش خواب میبینه که تو قبیله آدم خواراست و الاناست که توسط اونا خورده بشه. یه نگاهی به سوزن نیزه‌هاشون میندازه و میبینه که
یه سوراخ ریز سر نیزه هر کدومشون هست. صبح که از خواب پا میشه، بعد از اینکه میره دستشویی، هممون میریم دستشویی بعد از اینکه از خواب پا میشیم، یکم به خوابش فکر میکنه و میگه به جای اینکه سوراخ سوزن تهش باشه، برای ماشین خیاطی میتونیم سوراخ رو در سر سوزن تعبیه بکنیم. اینطوری میشه که از خورده شدن توسط آدمخوارا یک دستگاه صنعتی انقلابی رو تولید میکنه. نظر کارل یونگ، روانشناس خیلی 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 معروف در سطح جهانی، دقیقاً یک چیزی بین این دوتا تئوریه. از نظر اون خوابا ابداً بی‌معنی و چرت و پرت نیستن و پیامایی هستن که از طرف ناخودآگاه مخابره میشن. یونگ میگه چیزی که ما به عنوان خواب میبینیم تصویر واقعیه که ناخودآگاه از خودش برای ما ترسیم میکنه. دیدن خواب ظهور ناخودآگاه برای ماست. این چیزی که گفتم و خودم تقریبا 2-3 بار خوندم تا بفهمم منظورش چیه. ممکنه ساختار جمله سختی داشته باشه، ولی یکم که نشستم بهش فکر کردم دیدم که نه، واقعا صحبتش جالبه. حالا چرا جالبه؟ یه چیزی وجود داره به اسم لوسید دریم که توی فارسی بهش میگن رویای صادقه، که توی این رویاهای صادقه فرد یه لحظه به خودش میاد و به خودش میگه که چیزی که من دارم میبینم نمیتونه واقعی باشه، حتما خوابم. و از اونجا به بعد یه دفعه همه خوابش براش عوض میشه. اینجوریه که میتونه کاملا با اراده‌ای که خودش داره صحبت بکنه، جایی که دوست داره بره، کارهایی که دوست داره بکنه، آدمایی که مثلا احمدی نژاد دوست داره ببینه. و توی این رویاهای صادقه اگه یک دفعه از آسمون یه نور خیلی درخشانی بیاد و احمدی نژاد روبروتون ظاهر بشه و ازش سوالی رو بپرسید، مثلا اندازه قدش رو ازش بپرسین، همون جوابی رو دریافت میکنین که توی دنیای حقیقی ازش میدونید. و اینطوری نیستش که چیزی که مغزتون ندونه رو اون بتونه بهتون جواب بده. در واقع خود اون ناخودآگاه شماست که روبروی شما نشسته. دسته دوم میگفتن که ضمیر خودآگاه خوابها رو میسازه، در حالی که ناخودآگاه دائما در حال مرتب کردن خاطراته. این صحبت که یونگ میکنه کلا این قضیه رو زیر سوال میبره. میپرسید چرا؟ چون وقتی که من از دکتر در مورد قدش سوال میپرسم، جوابی رو خودم تولید نمیکنم، بلکه اون چیزی که میدونستم و از این ور اونور جمع آوری کرده بودم رو به خورد خودم میدم. و این دقیقاً تعریف ناخودآگاهه، میدونین که. ولی این مشکل ممکنه به خاطر دسته‌بندی اشتباه دسته دوم وجود داشته باشه. اونا به هر چیزی که جزئی از کورتکس نباشه میگن ناخودآگاه. مثلا هیپوکامپس یا آمیگدالای مغز هیچ کدوم توانایی تولید فکر رو ندارن. فقط نیمکره راست یا نیمکره چپ از عهده این کار برمیاد. در واقع مغز آدم مثل سیب به 2 نیم تقسیم میشه. نیمکره چپ برای اونایی که راست دست هستن مسائل ریاضی رو حل میکنه، مثلا 48/36، و برای اونایی که چپ دستن نیمکره راست. ولی اگه بهتون بگم یه غروب خورشید خوشگل رو تصور بکنید که دکتر روی چمنای خیس کنارتون نشسته، نیمکره راستتون به کار میفته. حالا جالبیش کجاست؟ موقع خواب جفت این نیمکره ها فعالن، به خصوص لوب گیجگاهی یا رایت تمپورال لوب. کار این لوب گیجگاهی به خاطر سپردن فعالیت‌های انتزاعیه، مثلا آهنگ گوش دادن، درک فضایی یا خیال کردن احمدی نژاد توی بغلتون. پس موقع خواب دیدم واقعا هر دو نیمکره درگیرن و دارن یه دیتایی رو اون وسط پروسس میکنن. ولی دسته دوم دانشمندا اینطوری بودن که نه، موقع خواب فقط کورتکسه که داره تلاش میکنه از چیزای آشغالی که از طرف ناخودآگاه به سمتش ارسال میشه داستانهای معنیداری بسازه. ولی بر اساس چیزی که الان بهتون گفتم میتونیم نتیجه بگیریم که نه، هم نیمکره راست و هم نیمکره چپ در حال فعالیتن و تو نمیتونی بگی که فقط کورتکس داره کار خودش رو درست انجام میده. بنابراین دوباره برمیگردیم سر تئوری گروه اول که اتفاقا خیلی وقت پیش یه فیلسوف هندی به اسم سیوانادا ماهاراج اینطوری بهمون میگه: رویا دیدن مسیری است به سمت ناشناخته ها، پدیده‌ای که ما رو برای اتفاقی که در آینده قرار است برایمان بیفتد آماده میکنه. خلاصه منم خیلی نمیدونم که کدوم یکی از این دو دسته دارن درست میگن، ولی اگه مثل دسته دوم فکر میکنید و مایلید که یه ذره چاشنی علم رو قاطی این موضوع بکنید، باید بگم که این تناقضاتی که گفتم رو توی ذهنتون حتما بررسی بکنید. ولی اگه مثل دسته اول فکر میکنید، از این به بعد به خوابتون توجه بیشتری داشته باشید و امیدوارم یه روزی با دکتر در زمان و مکان مناسب دیدار کنید.